بهمن مؤسس در یک کوچه تنگی زندگی می کند میان خیابان لاله‌زار و خیابان سعدی. در یک شب زمستانی ما از او فیلم برداری کردیم بین ساعت 9 شب و 3 صبح. در مدت این 6 ساعتی که با او بودیم نقاشی کرد، رفت به یک کافه، دوباره به خانه بازگشت تا از نو نقاشی کند. ما به جستجوی خلق و خوی او دنبالش کردیم و نخستین چیزی که در ما تأثیر کرد آن بود که او هنرش را در یک چشمانداز تاریخی می بیند. اما بهتر است بگذاریم خودش توضیح بدهد چرا یک شخصیت تاریخی است. مسلم است من یک پرسوناژ تاریخی هستم، هیچ این اسمش هم گندگوزی نیست. توجه میکنید؟ من برای این آب خاک من یک پرسوناژ تاریخی هستم. روی این از عجیب مواظب خودم هست. یک روز این بی دست پایی این ملت آگاه خواهد کرد که لاغل اگه بزرگتر نشد از این چاپلوسی به در بیاد و پستر بشه و من این کارم. اما آن عقیده ای را که محسس درباره خودش دارد و بارها در همه جا گفته است دیگران ندارند. نگاه کنید، آدم که جلوی آینه هست آقا، چی ریششه بتراشه چی نتراشه، بالاخره خودش نگاه میکنه. ولی اون چیزی که مردم اینجا از من ساختن نمیدونم، شاید باید اون چیزی باشد که اینها قبول بکنن و بناچار ساختن. یه خورده یه چیز دیگری. اما آن چیز دیگری که مردم از او ساختند چیست؟ آنها که با او رابطه مالی داشتند میگویند تاجر است و دندانگر. آه اینه میگن من آدم پول دوستی هستم. این طور نیست آقا. نگاه برید، من حساب پول ندارم متاسفانه. تنها چیزی که از پول بلدم راه خرج کردنشه، راه به دست آوردنشم ندارم. توجه کردید؟ و چون اگه این که من در مقابل هر چیزی میگم پولم بدید فوری، توجه میکنید که لاقل اینجا میگن زیاد ایرانی نیست، این یه طبیعت فرنگی نیست. این طبیعت علتش این است که من هیچی مجانی به دست نیاوردم، خیلی چیزها مجانی دادم. میتونم تمام جوانی من بگم که من مجانی دادم. توجه کردید؟ و الان میخوام لاغل کار خودم رو با قیمت به دست بیارم. توجه میکنی؟ اینه، اینجا خیلی زیاد میشه پولدار. من این اکسپریانس این یک ساله است که من پولدار نشدم، به همین دلیل میگم که خیلی خوب و زود و زیاد میشه پولدار. به ناچار میتونی شهرتم داشته باشی، ولی هر چیزی آدم خودش چیزش رو قرار میده، مقیاسش رو قرار میده. توجه میکنی؟ من میتونم اکسپوزیشن های زیادی بدم اینجا، یعنی تو اکسپوزیشن کلکتیو تا اونجایی که هست، اینجا زیاد نیست، تا اونجایی که شرکت بکنم. و این خودش اگر شهرت نیارد، یعنی یک شناسایی زیادتر نیاره شهرت به این اسم بگیریم، یه پولی خواهد آورد یا برعکس. یا اگه هیچ کدام نباشه زمینه برای پول یا شناسایی بعدی خواهد بود. ولی خب من حاضر نیستم فلو یه شاگر مرس کارم بذارم. توجه کرد؟ در هر چیز این قیدها برای من وجود داره. من عجیبم به اینها چیز دارم، بستگی دارم. توجه نمیکنم قیدی برای خودم گذاشتم، توی نتور من است که اجازه نمیده. این است، من همیشه مردم از بالا نگاه کردم، همیشه، هنوزم نگاه میکنم. شایدم زیادتر بشه اونجوری که دارد پیش میره و این خودش سبب میشه که من پول شهرت به هر قیمتی قبول نکنم. پس اگر او پول و شهرت را به هر قیمت قبول نمی کند، چه نیروی او را به نقاشی کردن برمی انگیزد؟ مدام و بیوقف نقاشی کردن. من به نقاشی کردن محکومم. یک دفعه با زنده‌رودی این بحث بود، توجه می کنی؟ که یک عادت است. گیرم که عادت باشد، بعد این میاد چیز میشه، بعد میاد جزء فیزیک میشه. توجه می کنی؟ الان برای من نقاشی کردن یک احتیاجی درست مثل شاشیدن برای راحت شدن. توجه می کنی؟ درست مثل هم، درست مثل یه دوملی که میترکه. اما از این دوملی که میترکد چه بیرون میآید و در آن چه حاصل کارش است چه میتواند مطرح باشد، هم برای آنهایی که کارش را میپسندند هم برای خودش. توی کارهای من یک چیز مطرح است، محکومیت وجود. آدم که یک موجود پولی دیمانسیونل بود امروزه نیست شده، و من این نیست شدگی رو توجه میکنید با این بی دست پا بودنشون
با بی دهن بودنشون، بی چشم بودنشون، با اینها نشون میدم. یعنی تمام اون چیزی که میتونه تظاهر یک زندگی باشد از آدم امروزی گرفته شده است، ندارن. آقا من میبینم و میدونم و حتما که هیچ چیز ندارن، هیچ زندگی ندارن. به من این نشون میده، این آدمی که هیچ است.